بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان سلام، امیدوارم حالتون عالی باشه. من سهیل جعفری هستم از مرنفا و با ادامه دوره نکسپلور مرنفا در خدمت شما هستم. توی این ویدیو میخوایم بحث پروژمون رو پیش ببریم و مینی پروژه‌ای که توی این دوره قراره با هم طراحی بکنیم یه وبسایت فروشگاهی کوچیک هست که قراره تو شما چند تا موضوع بسیار مهم رو یاد بگیرید. نکته اول این که کلا بک اند به چه صورته، چطور میتونیم توی فرانت اند با بک اند ارتباط برقرار بکنیم. نکته دوم بحث سرور کامپوننت ها و کلاینت کامپوننت ها و تفاوت این دوتا با هم دیگه است. نکته سوم هم نحوه لود اطلاعات از بک اند رو باید روش فوکوس بکنیم که بحث SSR, SSG, ISR و CSR هست و تفاوت اینها با هم. و خب من نیاز هست که روی این موضوع بسیار تاکید بکنم که لطفاً به این ویدیو که احتمالاً 3-4 جلسه میشه بسیار زیاد دقت بکنید. ما مهمترین بخش دورمون همین بخش هست و روی این بخش معمولاً بچه‌ها گیر میکنن، در نتیجه بسیار زیاد لطفاً بهش دقت بکنید. بحث سرور کامپوننت و کلاینت کامپوننت، بحث لود دیتا از بک اند و بحث نحوه لود دیتا به صورتی که شما SEO رو از دست ندید. اوکی؟ بریم سراغ بک اند و توضیح در مورد اینکه کلاً API چیه، ساختار API به چه صورت هست و اینکه ما اگر بخوایم یک API رو بزنیم باید چی کار بکنیم. و خب به صورت خلاصه اینکه بک اند رو چطوری شروع بکنیم دیگه، درسته؟ ببینید ما برای اینکه بک اند پروژه‌مون رو بزنیم، خب یه راهش این هستش که مثلا یه بک اند دیولپری بغل دست خودمون داشته باشیم، هر چیزی که نیاز داریم اون برامون بزنه. در واقع تو شرکت‌ها معمولا اینجوریه دیگه، تیم بک اند وجود داره، علاوه بر اون تیم فرانت اند هم وجود داره. اما اگر شما خودتون بخواید یه بک اندی رو طراحی بکنید باید با زبان‌های مختلفی سر و کار داشته باشید. یه سری بک اند ها با PHP و لاراول و اینطور چیزا زده میشه، یه سری بک اند ها با پایتون و جنگو و اینا زده میشه، یه سری ها با ASP.NET میزنن و خب قطعا زبان‌های مختلفی برای بک اند های مختلفی وجود داره. اما برای ماهایی که Next.js دیولپر هستیم و با زبان جاوا اسکریپت بسیار زیاد آشنایی داریم، زبانی برای بک اند خوب هست که اون هم بر مبنای جاوا اسکریپت باشه. Node.js پلتفرمی هست که به کمکش شما میتونید کد بک اندی بزنید و زبان جاوا اسکریپت استفاده بکنید. در واقع Node.js رو پیشنهاد میکنم استفاده بکنید و فریمورک Express.js، فریمورکی که روی Node.js نوشته شده تا کار رو برامون راحت‌تر بکنه. پیشنهاد من این هستش که از این فریمورک برای بک اند استفاده بکنید و خب API هاتون رو باهاش طراحی بکنید. و Node.js بسیار ساده است، اصلا هم فکر نکنید که چون بک اند قطعا خیلی سخته، خیلی دردسر داره و اینطور چیزا. نه، بک اند بسیار ساده است، فقط یه سری استراکچر داره که اونا رو یاد بگیرید تمامه، باقیش دیگه کد جاوا اسکریپت خامه. اوکی، خیلی ساده است. در واقع ما توی بک اند مهمترین کاری که انجام میدیم چی هست؟ این هستش که یک همچین چیزهایی رو طراحی میکنیم. این URLی که دارید میبینید URL یا آدرس یک API رایگان هست که خب خیلی ساده میتونید ازش استفاده بکنید. منم برای این دوره میخوام از همین استفاده بکنم. و خب لیست یک سری محصول رو در اختیار ما گذاشته که هر کدومشون ID دارن، تایتل دارن، پرایس دارن، دیسکریپشن دارن، ایمیج یا تصاویر دارن، تاریخ ایجاد، تاریخ آپدیت و دسته بندیش. اوکی؟ ما توی بک اند کاری که میکنیم چی هست؟ این هستش که معمولاً کاری که میکنیم اینه که وقتی که به یک آدرس خاصی مثلا ایشون ریکوست زده میشه، با توجه به آدرسی که بهش ریکوست زده شده ما ریکوست میزنیم به دیتابیس، اطلاعات رو از دیتابیس میخونیم، لیستش میکنیم. یعنی اینطور که دارید میبینید آرایه‌ای از آبجکت ها هست، درسته؟ این یه آبجکت، این یه آبجکت و مجموع اینا شده یه دونه آرایه. ما اطلاعات رو از دیتابیس میخونیم، به صورت آرایه‌ای از آبجکت ها میفرستیمش به فرانت اند. خیلی ساده. اوکی،
این در واقع ساختار API هست و خب مهمترین کاری که باید توی بک اند انجام بدیم همینه. نکته بعدی که نیاز از خدمتون بگم در مورد بک اند با Next.js هست. ببینید همونطور که من خدمتون قبلتر گفتم شما میتونید از Node.js و Express.js برای طراحی بک اندتون استفاده بکنید. شما این امکان رو هم دارید که از خود Next.js که ما داریم برای فرانت اند، برای طراحی فرانت اند استفاده میکنیم، برای طراحی بک اند هم از خود همین Next.js استفاده بکنید و Next.js یه پوشه API داره که خب طراحی بک اند رو برای ما بسیار ساده تر کرده. اما پیشنهاد من همیشه به مخاطبین این هستش که شما لطفاً اول Express.js رو یاد بگیرید، Node.js رو یاد بگیرید، بعدش بیاید روی بک اند Next.js. خب چرا این رو میگم؟ چون بک اند Next.js بر مبنای بک اند اکسپرس نوشته شده. پس شما اگر اکسپرس رو خوب یاد بگیرید شاید مثلا 60-70% بک اند Next.js رو یاد گرفتید، فقط استراکچر یه ذره تفاوت داره، باقیش همش همونه. اوکی. حالا اگر شما بخواید بک اند Node.js رو یاد بگیرید نیازه که برید مثلا 30 ساعت دوره ببینید؟ نه. توی بخش همه دوره‌های مرنفا ما یه دوره داریم به اسم اکسپرس خلاصه و قیمتش هم بسیار پایینه. توی این دوره توی 2 ساعت کلیه مواردی که شما نیاز دارید رو من خدمتتون گفتم و در واقع من چون بارها و بارها سایت‌های مرنستک طراحی کردم میدونم چه مواردی رو شما نیاز دارید. همون موارد رو به صورت خلاصه مفید خدمتتون توضیح دادم، با هم کد زدیم، با دیتابیس مونگودیبی ارتباط برقرار کردیم. مثلا یه اپ نوت رو شما در نظر داشته باشید. توی اپلیکیشن نوت یا یادداشت ما باید بتونیم نوت اضافه بکنیم، باید بتونیم نوت رو آپدیت بکنیم، باید بتونیم حذف بکنیم، باید بتونیم اطلاعات همه نوت ها رو بگیریم، باید بتونیم اطلاعات تک نوت رو بگیریم. کلیه این موارد همراه با اتصال به دیتابیس و اینطور چیزها توی این دوره هست و خب این دوره قطعا میتونه براتون بسیار مفید باشه. شما بعد از گذراندن دوره نکس مقدماتی و این دوره خیلی ساده میتونید دوره فروشگاه فایل رو شروع بکنید و توی دوره فروشگاه فایل دیگه شاید نزدیک 80 ساعته و ما 30-40 ساعت فقط بک اند کد میزنیم. در نتیجه با گذراندن دوره فروشگاه فایل هم شما کامل مواردی که نیاز دارید در مورد طراحی فرانت اند و بک اند کامل همش جا میفته و خب خیلی خوب موارد رو یاد میگیرید. پس لطفا نگران بک اند نباشید. نحوه ارتباط برقرار کردن با بک اند هم موضوعی هست که توی این ویدیو داریم و خب در ادامه دوره خدمتتون توضیحش میدم. نکته بعدی که هست در مورد بک اند با Next.js. ببینید وقتی که شما بک اند با اکسپرس رو یاد گرفتید خب خیلی ساده میتونید برید سراغ بک اند Next.js. بک اند Next.js هم توی دوره نکس پیشرفته است. اطراف جلسه 24-25 ایناشش ما در واقع یه پوشه API توی Next.js داریم که چند دقیقه دیگه یه سری بهش میزنیم. استفاده کردن از پوشه API یا در واقع طراحی بک اند با پوشه API در Next.js توی دوره نکس پیشرفته خدمت آموزش داده شده که خب این رو هم میتونید شرکت بکنید و یاد بگیرید. و علاوه بر اون ما یه پروژه فول استک کامل با Next.js هم داریم که این فرانت و بک اندش کامل Next.js هست و خب شما توی این دوره میتونید شرکت بکنید. اینجا دیگه بحث لایه‌های کاربری رو داریم، بحث ریداکس تولکیت رو داریم و خب خیلی چیزای دیگه که قطعا میتونه این موضوع بهتون کمک بکنه. اما بریم سراغ بک اند خود Next.js رو من اگر بخوام بهتون معرفی بکنم. ببینید ساختار API رو شما اینجا دیدید دیگه، آرایه‌ای از آبجکت ها. اگر بخوایم ما توی پروژهمون بحث بک اند رو راه اندازی بکنیم باید چیکار بکنیم؟ نکته اول این هستش که یه پوشه باید ایجاد بکنیم به اسم API. توی پوشه API ما میتونیم API هامون رو بزنیم. مثلا یه API من طراحی بکنم